هموطنان نهایت عزیز، سبزیجات و میوه‌جات دواخانه طبیعت هستند. این جمله از کتاب است که عنوان کتاب است میوه‌جات و سبزیجات باعث دوا. دو محقق آلمانی، خانم کریستیان لینز و آقای کلاوس اوبربایل، نویسنده های کتاب هستند. بسیار زحمت کشیدن، تحقیقات خوب انجام دادن. ما از این کتاب مطلب را در مورد کدو، سبزی را که ما و شما مشناسیم، همه ما به او آشناستیم، به او را دوست داریم، در این مورد گفتنی های خدمت شما خواهم داشت. کدو سبزی خیلی مفید است، آب فراوان دارد در خود و فیبر فراوان دارد. فیبر عنصری است که در هضم مواد غذایی و در دفع فضله ها و کثافات و تیزابا از بدن ما کمک میکنند. کدو در مجموع برای هاضمه ما فوق العاده کمک میکنه. یک انزیم در خود داره به نام لیپتسین. این انزیم لیپتسین این مولکول های روغن به اصطلاح، ما وقتی روغن میخوریم، وقتی چربی میخوریم، مولکول های زیر لیپتسین پارچه میکنه، یعنی برای هضم کمک میکنه و در نتیجه پانکراس ما که لیپتسین به طور نرمال باید تولید کنه، وقتی ما لیپتسین از طریق کدو میگیریم، پانکراس استراحت میکنه، از فشار کار رهایی پیدا میکنه و خلاصی پیدا میکنه. رنگ زرد و نارنجی کدو حاوی ماده است به نام کاروتین که این ماده مواد اولیه ساختمانی ویتامین آ است. یعنی بدن ما به طور بسیار آسان ویتامین آ را می سازه برای خود از ماده که در کدو و در زردک و چیزهایی که زرد و نارنجی رنگ هستند، میوه‌جات و سبزیجاتی که زرد و نارنجی رنگ هستند، در این کاروتین وجود دارد. همچنان منرال های بسیار غنی در کدو وجود دارد، مثل آهن، مگنیزیوم، کالیوم. این منرال ها به طور وافر وجود دارد که در ساختمان بدن ما برای ما کمک میکنه. کدو یک ماده دیگه داره به نام نوکلاین زوئری یا تیزاب نوکلاین. این ماده یک ماده طبیعی جوان کننده است، یعنی ما را نمیگذاره پیر شویم، در جوان نگه داشتن ما کمک میکنه. ضمناً حجرات بدن ما را، در ساختمان حجرات بدن ما، در داخل حجرات بدن ما این تأثیر میبخشه که حجرات جوان بمانند و تازه بمانند. بسیار تأثیر داره. ضمناً در کدو 45% اومیگا 3 فت زوئری در آلمانی برش میگن. ما شما نام فارسی برش نداریم، اومیگا 3 برش میتونیم بگوییم یا اومیگا 6. این نوع
از مواد بسیار ضروری برای بدن است که در کدو به طور وافر وجود دارد. این مواد دیوارای حجرات بدن ما را برای ساختمانش فوق العاده کمک میکنند. این مواد سیستم ایمنی ما را تقویت میبخشه و کمک میکنه، در هضم کمک میکنه و در ساختمان پوست های حریر مانند. برخی ارگانهای بدن ما پوست های حریر مانند دارن. مثلا معده ما در داخل یک پوست بسیار نازک حریر مانند داره، یا دهن ما اگر شما خودتان کلکتان به داخل بدن به داخل دهن ببرین میبینین که در اینجا یک پوست بسیار نازک حریر مانند وجود داره. یا در روده های ما ای اومیگا 3 یا اومیگا 6 و اومیگا 3 فیتزوری برای نگهداری و جوان نگهداری همین پوستای حریر مانند بدن ما هم بسیار کمک میکنه. بر صورت کدو بسیار یک عنصر خوب است، یک سبزی بسیار عالی است و ما را کمک میکنه، ما را جوان نگه میداره و کمک میکنه. اگر ما خصوصیات کدو را به طور خلاصه بسازیم، هاضمه ما را کمک میکنه، روده ها را از فضلات و از تیزاب ها و حتی از زهرهایی که در او تجمع پیدا میکنه از او پاککاری میکنه، چربی بدن پایین میاره و پانکراس رهایی میبخشه از فشار کار، در پایین آوردن وزن بدن ما بسیار کمک میکنه، ادرار آسان میسازه، به گرده های ما و به پروستات ما کمک میکنه، سیستم دفاعی بدن تقویت میبخشه و فرورفتگی های سیستم مغزی ما را کمک میکنه و به ما تسکین اعصاب میبخشه، یعنی باعث تسکین اعصاب ما میشه، باعث آرامش ما میشه و به بدن ما ویتامین آ میبخشه، ویتامین آ میده. این همه فایده ها را، همه محاسن ما میتونیم از یک کدوی که بسیار در طبیعت عادی جلوه میکنه، این ما میتونیم از او کدو بگیریم. ما در هفته 2 تا 3 بار یک پارچه از کدو را که به این اندازه باشه میگیرم با یک دانه زردک و یک دانه هم لبلبو به این اندازه، این را از تراشک بیرون میکنم و این را با هم مخلوط کرده روغن زیتون بالش میپرتم و این را میخورم. این برای هاضمه ما، برای سیستم روده های ما، برای از اینکه ما قبضیت پیدا نکنم بسیار کمک مرا میکنه و مرا بسیار سر حال و تازه نگه میداره. برای شما هم این توصیه را دارم هموطنان عزیز. اگر ویدیوی مرا مفید میدانین لطف کنین این ویدیو را لایک کنین، سابسکرایب کنین و علامت زنگوله را بزنین که عضو کانال شوین تا ویدیوهای بعدی ما با آسانی به دسترس شما برسد. در پایان بازم همو گفته مشهور وطنی را که سلامتی پادشاهی است، نگهداریش وظیفه ماست، واجبه ماست و کمک به هموطنهای بینوا، فقیر و بیچاره را فراموش نکنین. تشکر میکنم.